مسائل امنیتی به صورت خیلی دقیق و فنی انجام میگیره. میخوان کاری کنن که گردانندگان و اعضا و کاربرای این سایت قابل شناسایی نباشن. اگر احساس میکردم که کوچکترین امکانی هست که بتونیم ما شناسایی بشیم، از دبی وارد ایران نمیشدم. استفاده از اینترنت در میان انواع رسانه‌های مدرن با سرعتی روزافزون رو به گسترش است. ظرفیت‌های متنوع و فراوان این رسانه به خصوص تعاملی بودن آن باعث شده اینترنت به آسانی به خصوصی ترین زوایای زندگی انسان راه یابد. در واقع ویژگی‌های اینترنت این رسانه را برای تحقق هر هدفی به ابزار جذاب، قدرتمند و سریع الوصول تبدیل کرده است. دلیلش واضحه، برای اینکه تمام اقشار جامعه به راحتی میتونن از اینترنت استفاده کنن. محدودیت سنی نداره، محدودیت جغرافیایی نداره، محدودیت ساعت نداره. هر کس تو هر ساعت شبانه روز دلش خواست میتونه بره از اینترنت استفاده کنه. ارتباط دوسویی میتونه برقرار کنه با وبسایت و هیچ نظارت خاصی هم نمیشه روش کرد و خیلی گسترده است. اینترنت صدا نداره. بچه میتونه نصف شب پاشه بره کامپیوترش رو روشن بکنه، بره وصل به اینترنت. پدر مادر نمیتونن بفهمن این کجا رفته. آیا تا به حال هنگام استفاده از اینترنت به سایت‌ها و وبلاگ‌های غیر اخلاقی برخورد کرده اید؟ پاسخ بیش از 95% کاربران اینترنت به این سوال مثبت است. نحوه مواجهه با این صفحات ضد اخلاقی البته مسئله شخصی است، اما تأمل در یک سوال شاید ضروری باشد. افزایش پرشتاب سایت‌های ضد اخلاقی و هرزنگاری مسئله‌ای عادی است یا جریانی برنامه‌ریزی شده؟ من ساکن کانادا هستم و شغلم هستش برنامه‌نویسی و طراحی وب. شرکتی داشتم، شرکت هاست بودش به اسم که بعداً انتقال دادم کلیه امتیازات شرکت رو به شرکت ایران. خودم تو بخش فنی اونجا شروع به کار کردم. ساکن دبی، متولد تهران، متأهل، 27 ساله. مدیریت سایت رو بر عهده داشتم. اسم مستعار اینترنتی آریا دانشکار هستم و سایت های مستهجن، ضد نظام و ضد دین 38 تا داشتم مجموعاً در اینترنت. از سال 82 فعالیت خودم رو در بخش سایت ها و وبلاگ مستهجن و مستهجن نویسی با وبلاگ که در سرویس تنده میزبانی شده و شروع کردم. اسم مستعار من سپیده کیانی بودش که من خودم اسم یه دختری معرفی میکردم که در استرالیا هستش. یه سری آیدی دختر داشتم، با اینا میرفتیم دخترایی که به سایت مراجعه میکردن یا دخترای دیگه‌ای که تو اینترنت پیدا میکردم، از اونا عکسای خصوصیشون رو میگرفتم یا شماره تلفن میگرفتم ازشون و بعداً با آیدی پسر به نوعی ازشون باج‌خواهی اینترنتی میکردم. یکی از روش‌هایی که ما برای تولید تصاویر مستحسن و هرزنگاری استفاده می‌کردیم برای بعضی از تصاویرمون این بود که می‌آمدیم وب کم افراد رو هک می‌کردیم. خیلی از چیزای مستحسن یا چیزایی که مربوط به حریم خصوصی بود ما اینجوری در می‌آوردیم، تو سایت قرار می‌دادیم. افرادی که با تعدادی از آنها آشنایی مختصری پیدا کردید، بخش کوچکی از مدیران و فعالان جریان سازمانی یافته ترویج هرزنگاری به زبان فارسی در اینترنت هستند. بار دیگر از پخش برخی مسائل از زبان این افراد از شما عذرخواهی می‌کنیم. اما برای درک عمق انحرافات این جریان چاره‌ای جز بازگویی بخش بسیار کوچکی از این انحرافات وجود ندارد. حدود 4 ساله که وارد دنیای اینترنت شدم و در طول این 4 سال تونستم 50 سایت راه اندازی کنم که دارای محتوای غیر اخلاقی هستن. در نهایت هم منجر شد که من خودم یه تقریبا تعدادی عکسم خودم گرفتم از اعضای خانواده و نزدیکان اقوام گذاشتم توی سایتم. با اسم مستعار مهیار فعالیت اینترنتی داشتم. من با این سایت ها از طریق درج داستان‌های غیر اخلاقی همکاری داشتم. سوژه آخرین داستانی هم که نوشتم سوژه یک بین من و مهیار و برای اینکه کاربران ترغیب و تشویق بشن که مطالب خودشونو در سایت قرار بدن، ما داستانی رو در حدود 35 صفحه در سایت قرار دادیم. باعث شد که من آنچنان به مرحله‌ای بیفتم و آنچنان ارتباطی با اون پیدا کنم که اول خودم باهاش یه ارتباط داشتم. اون تو بعد ارتباط ما انقدر نزدیکتر شد و من به ورطه فسادی افتادم که اون رو به
خصوصی ترین قسمت زندگیم راه دادم و در نهایت عمل خیلی زشتی کردم که اجازه دادم ابتلا به این انحرافات عمیق و باور نکردنی و خو گرفتن با آنها دفعی و ناگهانی نیست. مروجان سازمان یافته این انحرافات در اینترنت برای رساندن کاربر به این نقطه از تاکتیک‌های مختلفی استفاده می‌کنند که ماهیت مشترک آنها قطب‌زدایی و عادی سازی این گونه مطالب و تصاویر است. به صورت شبانه‌روزی از طریق سایت‌های ایرانی و خارجی از جمله .com و دیگر سایت‌های اینترنتی که به سادگی قابل دسترس بودن جمع‌آوری می‌کردم و گاهی اوقات هم داستانا رو خودم می‌نوشتم. طوری می‌نوشتم که این نوع رابطه جنسی رو زیبا جلوه بدم، تا جایی که یه روز یکی از کاربرا با من تماس گرفت و یک کلیپ برام من فرستاد که اون کلیپ از یه مدت که از اینا خون معتاد میشه، یه مدت که عکسای مستحسن دید معتاد میشه به اینا، هر روز میاد سر میزنه به این وبسایت‌ها. و وقتی که این مسئولین سایت ببینن که کاربرا جذب شدن و معتاد شدن و هر روز دارن سر میزنن، کم کم این حد و این قوپ کارشون رو تا جایی میبرن که حتی موارد خلاف شرع و مستحجن ارتباطی نامشروع خانواده و محارم رو پیش میکشن به داستانشون. فعالیت شبکه جهانی ترویج فساد در اینترنت کاملا حساب شده است. تحقیقات نشان می‌دهد جذب تدریجی و مشارکت فعال دو روش عمده‌ای است که برنامه‌ریزان شبکه‌های ترویج فساد در اینترنت مورد استفاده قرار می‌دهند تا کاربران بیشتری را جذب و فعال کنند. اول به عنوان کاربر وارد این سایت شدم و محور اخلاقی جوری بودش که با اعضا زیاد گرم می‌گرفتم و باشون باب شوخی و سرگرمی رو باز می‌کردم و زیاد باشون حرف می‌زدم. خیلی از اعضا دور من جمع شده بودن، به خاطر من خیلی توی سایت می‌اومدن و می‌رفتن. وقتی که تصمیم گرفتم سایت رو ترک کنم، از طرف ادمین سایت پیشنهاد مدیریت به من داده شد تا اونجا موندگار بشم. به خاطر همین منم پذیرفتم. هدف ما مدیران جذب مخاطب و کاربران جدید برای دریافت عکس‌های مستهجن و غیردینی از کاربران بود که از این طریق هر کاربر خودش میتونست در انجمن و در سایت به صورت مستقل و به عنوان یک نویسنده فعالیت بکنه و عکس‌ها و مطالب مستهجن قرار بده. برای اینکه بتونن همه نوع کاربری رو در کنار همدیگه جمع بکنن و بتونن کاربران رو بعد از ورود به بخش‌های غیر مستهجن بخش‌های مستهجن راهنمایی بکنن، طبیعتاً بخش‌های غیر مستهجن رو دارن، برای اینکه اعضا به خاطر رفع این نیازاشون به سایت‌های دیگه نرن. مثلا برای خوندن یه قطعه شعر به یه سایت دیگه نرن و جذب اون سایت بشن. اول اینجوری اعضا رو جذب